امشب در 24 اعلام توافق جدید تهران با آژانس. اروپا میگه فقط وعده کافی نیست. عراقچی میگه همکاری ها نمیتونه مثل گذشته باشه. گروسی گفته همه تأسیسات هسته‌ای بازرسی میشن. واکنش ها به حمله روسیه به لهستان با کمک پهپادهای ایرانی. اوکراین میگه این سطح تازه‌ای از درگیری هاست. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگه توافق تازه با جمهوری اسلامی راه رو برای بازرسی از همه تأسیسات اتمی باز میکنه، اما از تهران پیام متفاوتی شنیده میشه. وزیر خارجه ایران تاکید کرده این همکاری ها دیگه نمیتونه مثل گذشته باشه و باید چارچوب تازه‌ای تعریف بشه. عباس عراقچی گفته این توافق هیچ دسترسی به جز نیروگاه بوشهر به بازرسان نمیده. بر اساس این توافق باید تاکید بکنم که هیچ دسترسی به بازرسان آژانس الان داده نمیشه مگر با موردی که بحث نیروگاه بوشهر که به خاطر تعویض سوختش ما بنا به مصوبه شورای عالی امنیت ملی دسترسی داده شده بود و الان هم جریان داره، اما نفس این توافق هیچ دسترسی رو ایجاد نمیکنه. ایران بر اساس گزارشاتی که ایران در آینده خواهد داد نوع دسترسی ها باید مورد مذاکره قرار بگیره در زمان خودش. یعنی ما حتی در مورد شکل بازرسی ها و دسترسی هایی که آژانس باید داشته باشن در این توافق هیچ صحبتی نشده، موکول شده به مذاکرات جداگانه‌ای که در آینده صورت خواهد گرفت بعد از اینکه ایران گزارش خودش رو ارائه بکنه. همکارم احمد صمدی از وین به ما پیوسته. احمد، روایت دو طرف بسیار متفاوت است. آن چیزی که آقای عراقچی میگه شباهت چندانی به حرفای دبیر کل آژانس نداره. بله همینطوره. از دیشب که در واقع این توافق انجام شد ما شاهد این هستیم که مدام داره صحبت‌های جدیدی مطرح میشه. به ویژه امروز صبح که آقای گروسی بعد از بازگشت از قاهره به طبقه 4 همین ساختمون رفت و در جمع اعضای شورای حکام شروع به صحبت کرد، صحبت‌های جدیدی بود که خب خیلی ها تعجب کردند که جمهوری اسلامی پذیرفته که از همه تأسیسات هسته‌ایش بازرسی بشه و حتی ملزم شده، این نکته خیلی مهمی هست، ملزم شده جمهوری اسلامی که یک گزارش دهی بکنه از تأسیساتی که بهش حمله شده و همچنین گزارش در خصوص مواد هسته‌ای که در اون تأسیسات بوده و این به نوعی کاملا متفاوت و متناقض اون طرحی بود که در ایران ارائه شده بود. صحبت‌های مقامات جمهوری اسلامی، قانون مجلس که دو تا شرط گذاشته بود و اساساً نمیخوند با هم دیگه، که بلافاصله بعد از اون وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی ویدیوی دیگه، این ویدیویی را از خودش منتشر کرد که در اونجا اعلام کرد که اصلا چنین چیزی در این توافق وجود نداره و ما اساسا قرار نیست که دسترسی به آژانس بدیم در این مرحله، فقط در صحبت‌هاش هم بود نیروگاه بوشهر هست و اگر قرار باشه که دسترسی داده بشه به بازرسان آژانس ما باید بریم گفتگو بکنیم، مذاکره بکنیم دوباره و معلوم نیست پس این مذاکراتی که انجام شده بود پس برای چی بوده، برای سر چه کلیاتی بوده، حتی اون کلیات هم مشخص نیست. ضمن که در همین توافقی هم که ارائه شد و به هر حال صحبت شد دربارش و متنش هم بیرون نیامده، چند تا در واقع نقطه حلقه مفقوده وجود داره که مهمترینش زمان هست. به هر حال در خصوص زمان هیچ صحبتی نشده که چه زمانی قرار هست بازرسان برن و ضرب الاجل آیا تعیین شده یا نه، چرا که به هر حال میدونیم مکانیزم ماشه حدود 2 هفته دیگه قرار هست فعال بشه و به این ترتیب این خودش یکی از نقاط مجهولی بود که وجود داشت. ضمن که خب خیلی از دیپلماتایی که در همین ساختمون بودن باشون صحبت می‌کردیم اونها هم با احتیاط حرف می‌زدن، یعنی میگفتن که نمیشه زیاد در واقع با قطعیت گفت که به هر حال اون توافقی که انجام شده وارد مرحله اجرا خواهد شد یا نه. و در برخی از بیانیه‌های هم که صادر شد در اونها به این موضوع اشاره شده. به این بیانیه‌ها اشاره کردی، طرف‌های اروپایی به خصوص این ترویکا چه میگن؟
این اول اشاره بکنم که خب تموم شد دیگه رسیدگی به برنامه هسته‌ای ایران و در بیانیه‌ای که سه کشور اروپایی ارائه کردن نقاط مهمی داره. خیلی بحث دادن مسئله بررسی برنامه هسته‌ای ایران رو که از کجا شروع شده، در خصوص جنگ 12 روزه. اونجا گفتن که اصلا ما هیچ مشارکتی در این جنگ نداشتیم و با ما هیچ ارتباطی نداره و در واقع شاید اون نقطه عطف بیانیه‌ای که سه کشور اروپایی دادن به بحث مکانیزم ماشه مربوط میشه و یک بار دیگه در اونجا اعلام میکنن که ما 15 روز گذشته از زمانی که مکانیزم ماشه رو گفتیم فعال میکنیم فرصت داده بودیم به جمهوری اسلامی، ولی خب جمهوری اسلامی ظاهراً به دنبال وعده وعید هستش و با وعده و وعید نمیشه که به دنبال راه حل دیپلماتیک بود و اروپایی ها تاکید کردن یک بار دیگه که خب در زمانی که باقی مانده مقامات جمهوری اسلامی این فرصت رو دارن که اون سه شرطی رو که بهش اشاره شده، یعنی رسیدن به یک توافق با ایالات متحده، همکاری کامل با بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و خارج کردن جامعه بین‌المللی از این نگرانی که وضعیت اون 440 کیلوگرم اورانیوم 60% غنی شده که در اختیار ایران هست چه بوده و اروپایی ها بازم دارن تاکید میکنن که اگر پاسخ این سوالات داده نشه، اگر اون شرایط اجرا نشه، طبیعتاً رفتن به سمت فعال کردن مکانیزم ماشه اجتناب ناپذیره. ضمن اینکه خب خیلی از رسانه‌ها و خبرنگارانی هم که این موضوع رو دارن دنبال میکنن از جمله وال استریت ژورنال، اونها هم گفتن که ظاهراً فعال شدن مکانیزم ماشه اجتناب ناپذیره و کشورهای اروپایی به سمت فعال کردن این مکانیزم خواهند رفت. باید منتظر باشیم بیانیه ایالات متحده هم بیاد، چون ایالات متحده هنوز در این خصوص بیانیه‌اش رو صادر نکرده. بیانیه‌اش رو نماینده‌شون در جلسه شورای حکام خونده ولی هنوز اون رو منتشر نکردن. به نظر نمیاد که ایالات متحده هم چیزی کمتر از اروپایی‌ها درخواست کرده باشه، با توجه به صحبت‌هایی هم که امروز شنیدیم از عباس عراقچی و اون تناقض‌هایی که وجود داشت و همچنان جمهوری اسلامی تاکید میکنه بر اینکه با بازرسان آژانس اگر کشورهای اروپایی مکانیزم ماشه رو فعال نکنن ما همکاری میکنیم. به نظر میاد که آمریکایی‌ها هم احتمالاً موضع سفت و سختی رو اتخاذ خواهند کرد. ممنونم از تو همکارم احمد صمدی از وین. در توضیح توافق تهران با آژانس، عباس عراقچی گفته اجرایی شدن توافق جدید با آژانس مشروط به اینه که هیچ اقدام خصمانه‌ای علیه جمهوری اسلامی انجام نشه. این سند و ادامه حیات این سند به شرط آن هست که هیچ اقدام خصمانه‌ای علیه جمهوری اسلامی ایران صورت نگیره، به شمول این آنچه که معروف شده به اسنپ‌بک یا مکانیزم ماشه. این اگر مکانیزم ماشه عملیاتی بشه قطعاً این سند هم اجراش متوقف میشه و اینکه حالا بعدش ما چه واکنش‌های دیگری خواهیم داشت و چه گونه رفتار می‌کنیم به جای خودش خواهد بود. ولی من اینجا کاملا روشن کردم، هم در مذاکرات با گروسی، هم در مذاکرات با دوستان مصری و هم در کنفرانس مطبوعاتی به صراحت گفتیم که این اعتبار این توافق تا وقتی هست که هیچ اقدام خصمانه‌ای علیه ایران صورت نگیره، از جمله فعال شدن اون سازوکار معروف به ماشه. بهنام طالبلو مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای طالبلو، جالب هست این حرفای آقای عراقچی در مورد اینکه اگر مکانیزم ماشه عملیاتی بشه این توافق با آژانس هم فعلا ملغا خواهد شد، برای اینکه آژانس نه امضا کننده برجام هست نه نقشی سیاسی داره. چه تضمینی میتونه آژانس بده در مورد اجرا شدن یا نشدن مکانیزم ماشه؟ ممنونم از دعوتت فرداد. خواهد ببینیم درسته که آژانس اینجا در رابطه با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی یک نقش بسیار پررنگ مهم داره، مخصوصا یک رنگ فنی، نه فقط در رابطه با آنچه که از برجام باقی مونده ولی آنچه که نسبت به پروتکل الحاقی و پادمان و والا چه عرض کنم قرارداد خود NPT و حق و حقوقایی که جمهوری اسلامی میخواد از اون برخوردار بشه و وظایف‌های جمهوری اسلامی در رابطه با این معاهده نقش بسیار پررنگی داره.
و آنچه که آژانس به دست میتونه بیاره به عنوان یک دستاورد فنی بسیار گره خورده به آنچه که اتحادیه اروپا و مخصوصا اون ترویکای انگلیس، فرانسه و آلمان میل داشته باشن که برن به سمت کشیدن مکانیزم ماشه تا آخر این ماه. مخصوصا هم این موضوع گره خورده به اراده سیاسی اروپا که حاضر باشن این موضوع رو تا انتهای بحث هسته‌ای در اجلاس سازمان ملل تا آخر این ماه ببرن یا خیر. این تناقضی که بین حرفای عراقچی و گروسی می‌بینیم رو چطور تشریح می‌کنید؟ آیا به نظرتون حرفای وزیر خارجه ایران مصرف داخلی داره و واقعاً ایران یک کارت بلانش قابل توجه به آژانس داده که بتونه از همه تأسیسات بازرسی کنه؟ ببینید شکی نیست که آنچه که خود آژانس به دست آورده هنوز یک قرارداد فنیه و تمام دیتیل‌ها یا جزئیات اون قرارداد هنوز مشخص نیست، ولی به طبق معمول شکی نیست که خود آقای عراقچی و اصلا دستگاه دیپلماسی جمهوری اسلامی، بهتر ما بگیم دستگاه پروپاگاندای جمهوری اسلامی، میخواد آنچه که داده رو کمرنگ جلوه بده. ولی از اون طرف از سکه ما بایستی نگاه کنیم که خب شاید آقای گروسی درستی که نقش فنی اینجا داره، شاید بتونه اون نقش فنی رو در یک چارچوب سیاسی در رابطه با خود آژانس و بقیه جمهوری اسلامی و خود اهمیت آژانس واسه دستگاه دیپلماسی این اتحادیه اروپا و اون ترویکای اروپایی هم شاید میخواد پررنگ‌تر کنه که شاید هم یه مانعی بتونه ایجاد کنه واسه کشیدن مکانیزم ماشه تا آخر این ماه. یعنی به عبارت دیگر شاید هر دو تا آقایون یک کمی دارن بزرگ نمایی میکنن یا کم کوچک نمایی میکنن بستگی به منافع شخصی و نهادی خودشون. واقعا در واقعیت روی زمین فکر میکنید که چقدر اینها میتونه دوام داشته باشه؟ دیروز دیدیم اسرائیلی ها حتی از زدن هدفی در دوحه قطر هم امتناع نمیکنن. خیلی وضعیت به نظر شکننده تر از اینها دست کم روی ظاهر به نظر میرسه که یک توافق نیمبندی بین ایران و آژانس بتونه ایران رو از این بحران هسته‌ای خارج بکنه. شکی نیست که جمهوری اسلامی میخواد این دیپلماسی در دقیقه 90 بازی یک جوری مانع ایجاد کنه واسه کشیدن مکانیزم ماشه، یه جوری بقای خودش رو با این تضمین بده، ولی همزمان هم شکی نیست که خود جمهوری اسلامی و این دستگاه دیپلماسیش این شمشیر دموکلس رو دوباره بر سر این بحث بالا برده. همونطور که شما فرمودین یک شمشیر دموکلس دیگه هم اینجا وجود داره و اونم توان و اراده استفاده ابزار نظامی از طرف اسرائیل. الان اگه مثلا مو به شما بحث‌های واشنگتنی رو نگاه کنی، بحث اینه که بحث این نیست که اسرائیل کی آیا میخواد دوباره حمله کنه، بحث اینه که کی میخواد دوباره حمله کنه. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن. اتحادیه اروپا میگه پهپادهایی که اخیراً از سوی روسیه وارد حریم هوایی لهستان شدن از نوع پهپادهای شاهد ساخت ایران بوده. روسیه اما گفته هیچ هدفی در لهستان برای حمله در نظر گرفته نشده بود و ورشو هیچ مدرکی مبنی بر اینکه پهپادهای وارد شده به حریم لهستان روسی بودن ارائه نکردند. رئیس کمیسیون اتحادیه اروپا هم استفاده روسیه از بیش از 10 پهپاد شاهد در حمله به لهستان رو تایید کرده. وزیر خارجه لهستان گفته انتظار داره ترامپ پشتیبانیش رو از امنیت لهستان به شکل عملی نشون بده. در ادامه واکنش ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین گفته نفوذ پهپادهای روسی به لهستان سطح تازه‌ای از تشدید و پاسخ مشترک میخواد. دونالد ترامپ هم در شبکه تروت سوشال این سوال رو مطرح کرده که هدف روسیه از نقض حریم هوایی لهستان با پهپادها چیه؟ در همین حال جو ویلسون عضو مجلس نمایندگان آمریکا هم از ناتو بابت واکنش سریع به تجاوزهای به گفته او بی‌دلیل پوتین قدردانی کرده. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا با ماست. مرضیه، این حمله است عملاً به خاک یا آسمان یک کشور عضو ناتو. فقط اروپایی ها هم نیستن که نگران شدن. یک نمونهش رو گفتی، مشخصه که در آمریکا هم از کاخ سفید بگیر تا اونجایی که تو هستی در کنگره قانونگذاران با نگرانی دارن این اقدام رو دنبال میکنن.
مسئله بسیار جدی هست فرداد. برای اولین بار گفته میشه در تاریخ ناتو، در تاریخ جنگ روسیه، یک کشور عضو ناتو ناچار شده در خاک خودش در واقع ضد حمله رو داشته باشه که این مسئله از نظر تاریخی میتونه معنای حقوقی بسیار زیادی رو برای آمریکا به همراه داشته باشه. میدونیم تا به همین لحظه گفته شده ماده 4 ناتو فعال شده. این بر اساس این ماده یک جلسه فوری گذاشته میشه، اما میتونه مقدمه بر فعال شدن ماده 5 ناتو باشه و اینجا جایی هست که آقای ترامپ نگرانش هست و خیلی از کشورهای دیگه، چون به معنی در واقع امنیت و دفاع دست جمعی است و پای کشورهای دیگر رسما وارد این مداخله میکنه که در طول سالهای گذشته روند فرسایشی داشته. اگرچه هنوز دو تا سوال وجود داره: آیا واقعا روسی‌ها عمدن حمله کردن و آیا واقعا این پهپادهایی که ارسال شده پهپاد شاهد بوده؟ در مورد سوال دوم، مطبوعات هنوز با دیده تردید نگاه میکنن، میگن اون عکس‌هایی که منتشر شده هنوز جای بحث داره، اگرچه در داخل خود کشور پلند از مردم درخواست شده که هر جا بقایای موشک دیدن بررسی به دولت اطلاع بدن تا بررسی بشه ببینه آیا واقعا شاهد هست یا نه. اما حداقل 2 نفر به قاطعیت در مورد ایرانی بودن این پهپادها صحبت کردن. یکی اینجا در کنگره آمریکاست آقای جو ویلسون، نماینده جمهوری‌خواه، و یکی هم در اوکراین آقای زلنسکی. آقای زلنسکی میگه نه تنها پهپاد شاهد بوده بلکه 8 تا پهپاد شاهد بوده که توسط روسیه شلیک شده و آقای جو ویلسون هم تاکید کرده که برای اولین بار توسط پهپادهای ساخت ایران یکی از اعضای کشور ناتو در خاک خودش مورد حمله قرار گرفته. یعنی اساساً اعلان جنگ علیه ناتو هست و از این بابت از آقای ترامپ خواسته که هر چه زودتر مسئله تحریم‌های 500% که متحدان روسیه به شمول ایران رو احتمالاً شامل میشه رو فعال بکنه. موجی از واکنش‌ها در محافل و تیم تنک‌های آمریکا هم بوده. آقای نت پرایس گفته این حمله نه تنها علنی بوده بلکه روسی‌ها خواستن بسنجن که آیا واقعاً ناتو آمادگی دفاع دست جمعی رو داره یا نه و آیا آمریکا اراده این رو داره که از اوکراین حمایت بکنه یا خیر. و از این دست صحبت‌هایی که به نظر میرسه در بازه زمانی فعلی نگرانی‌های بسیار زیادی رو متوجه این مسئله کرده که در روند مذاکراتی که می‌دونید تا اخیراً انجام شده توسط آقای ترامپ و این امیدواری وجود داشت که بتونه مشخصاً روند این جنگ رو به سرانجام برسونه چه مسیری ایجاد خواهد شد. می‌دونیم که همین آخر هفته گذشته آقای ترامپ بعد از مدت‌ها، بعد از یک وقفه 4 هفته‌ای صحبت کرد و گفت آماده هست که تحریم‌های ثانویه خودش رو علیه روسی‌ها اعمال بکنه. احتمال میره که در واقع کمترین خواسته قانونگذاران آمریکا و کمترین اقدامی که توسط ترامپ متصور باشیم همین هست که این تحریم‌ها اجرایی بشن. می‌دونیم که آقای ترامپ دست کنگره رو بسته بود برای اجرای کردن این تحریم‌ها توسط آقای لیندزی گراهام مطرح شده، اما تا به اینجای کار مخالفت آقای ترامپ رو به همراه داشت. حالا انتظار میره که بعد از اظهاراتی آقای ترامپ هفته گذشته داشت و بعد از آخرین پستی که در شبکه اجتماعی خودش منتشر کرد، از این دسته یا حداقل در هفته‌های آتی ما منتظر یک سری اقدامات عملی توسط آمریکا علیه روسیه و یا حتی تحریم‌های متوجه ایران هم باشه. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی در کنگره آمریکا. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، پاسخی که روس‌ها دادن خیلی مبهم هست. نگفتن که پهپادهای ما نبوده، ولی گفتن که دروغ دارن میگن، طرفای اروپایی زیاده روی دارن میکنن یا نمیتونن تضمین بدن که این پهپادها از سمت روسی بوده. چه بوده واقعا به نظرتون هدفشون؟ یک بارم اگر یادتون باشه فکر کنم حدود 2 سال پیش بود که اشتباهاً بعضی از پهپادها وارد حریم هوایی لهستان شده بود. اون موقع به نظر دو طرف هر دو تایید کردن که این اتفاق اشتباهی رخ داده. الان به نظر میسه که روسا تا اندازه شاید میخوان آزمونی متوجه ناتو بکنن که تا چه اندازه پاسخ خواهند داد به یک تهاجم این چنینی. این احتمال رو نمیشه از نظر دور کرد به خاطر وضعیت خیلی پیچیده سیاسی که بین روسیه و کشورهای ناتو وجود داره. این احتمال واقعا وجود داره که روسیه بخواد به این وسیله واقعا اتحاد اروپا و ناتو رو بسنجه و ببینه که تا به چه شکلی واکنش نشون میدن به یک چنین اتفاق منحصر به فردی که بیش از 15 درون از داخل اوکراین یا از قسمت‌های مرزی بلاروس وارد خاک لهستان بشه. به این شکل خیلی خوب و خیلی قشنگ میتونن که دفاع شرقی ناتو رو بسنجن و اصولا یکی از اهداف ساخت چنین درون‌هایی همین هستش، اینه که بتونن اینا رو بفرستن به محدوده دفاعی طرف مقابل و واکنش اونها رو بسنجن، ببینن چند دقیقه طول میکشه تا هواپیمای جنگنده به پرواز در بیاد، چند دقیقه طول
میکشه که این رهگیری انجام بگیره و چه تعداد از اونها با موفقیت سرنگون میشه، چه تعداد میتونن به اهدافشون برسن، کدوم رادار به کار میفته، فرکانس‌های راداری چی هست. معمولا در چنین شرایطی وقتی که خیلی اوضاع اضطراری باشه از فرکانس‌های جنگی استفاده میشه که در حالت عادی در رادارها خاموش هست و این یک موقعیت رو میده به اون امکانات جذب تشعشعات الکترومگنتیکی روسیه یا اون گیرنده‌های جاسوسی روسیه که کاملا اون وضعیت تابشی الکترومگنتیک ناتو رو در یک چنین شرایطی بسنجن. از این 15 درون گفته میشه تعدادی شاهد 136 بوده. شاهد 136 خب کلک انفجاری داره حدود 50 کیلوگرم و چیزی بردی بین 700 تا 1000 کیلومتر داره. روسیه گفته که اینا 700 کیلومتر برد بیشتر نداشتن، در نتیجه نمیتونستن به لهستان برن، ولی من که نگاهی کردم از نقاطی که این درون ها اتفاقا اون شب پرتاب شده بودم تا داخل لهستان چیزی برده حدود 750 کیلومتر بوده که در داخل محدوده. همینجا پرانتز باز بکنم آقای ندیمی، طرفای اروپایی هم میگن اتفاقا محموله انفجاری هم حمله می‌کرده، اون سبک بودنش آیا خودش نمیتونه کمک کرده باشه به مسافت بیشتر؟ بله کاملا. البته من فکر می‌کنم صحبتی که کردن اشاره به درون گربرا هست. گربرا یک نوع درون خیلی سبکی هستش که 2 متر طول داره و یک موتور 2 سیلندر 2 زمانه روش نصب شده به ساخت چین که برد حدود 600 کیلومتر رو به این 600 تا 700 کیلومتر رو به این درون ها میده و سر جنگی اینا معمولا ندارن. از زمانی که تعداد زیادی از شاهدای 136 به وسیله اوکراین سرنگون میشد، روسیه یک تاکتیک جدیدی پیشه گرفت و اونم استفاده از این درون های سبک گربرا در کنار شاهدای 136 بود که اینا به یک به اصطلاح لنز لونبرگ مجهز هستن. یک لنزی هستش که حدود 40 سانتی متر طولش هست و روی بدنه این درون ها نصب میشه و اینا در کارشون انعکاس دادن بازتاب های راداری هست و یک هدف خیلی بزرگتری از اون چیزی که واقعا هستن نشون میدن و این وجود لنز لونبرگ کمک میکنه که مدافعان اوکراینی و رادارهای اوکراین نتونن تشخیص بدن که کدوم درون واقعی هست و کدوم درون در حقیقت تومه یا گمراه کننده هست و اینا رو به تعداد زیاد به داخل اوکراین میفرستن و این احتمال نمیشه رد کرد که واقعا یه تعدادی از این گربراهایی که وارد لهستان شده واقعا به صورت غیر عمد به مسیر خودشون ادامه دادن و حالا ممکنه وضعیت باد باشه. وضعیت باد رو باید در نظر داشت که باعث شده که اینا وارد خاک لهستان بشن و در لهستان سقوط بکنن. البته برخی از اینا تا شمال لهستان نتونستن پرواز بکنن. کاملا نمیشه از نظر دور داشت که روسیه به طور عمدی تعدادی از اینها رو در کنار شاهد 136 رو در کنار گربراها به داخل لهستان فرستاده تا ببینه لهستان چطور میتونه تشخیص بده امکانات دفاعی جنگنده ها، به خصوص جنگنده F-16 لهستانی که اسکرامبل کردن، آیا میتونن به خوبی شاهد 136 رو از گربرا تشخیص بدن یا نه، یا اینکه در مجموع هم این احتمال رو نباید رد کرد که با توجه به جهت باد ممکنه که پرواز این درون ها به داخل خاک لهستان اتفاقی بوده باشه، غیر عمد بوده باشه، همونطور که در روزهای اخیر هم در چند مورد مشاهده بودیم. بیش از 800 تا درون اینا شبیه دارن به اوکراین بیچاره پرتاب میکنن و این احتمال که برخی از اینها غیر عمد باشه رو میشه باید در نظر گرفت، به خصوصی که دیشب به تعدادی هم به مولداوی رفته. البته اگر عمدی باشه روسیه هم که عرض کردم میخواد که دفاع ناتو رو بر فراز این کشورها بسنجه و یک پیامی هم ممکنه بده که در زمانی که اسرائیل داره با قطر حمله میکنه که ما میتونیم هر کاری دلمون بخواد حتی در مرزهای شرقی ناتو هم انجام بدیم و از طرف دیگه این نشون میده که دفاع ناتو چقدر هنوز روش کار باید کرد و چقدر باید روی توانایی‌های ضد درون خودش کار بکنه، چون باید انتظار میرفت که زودتر از اینها بتونه تشخیص بده و جلوی ورود این درون ها رو به مرزهای شرقی لهستان بگیره در یک شرایطی که جنگ بسیار شدیدی در جریان است و باید دفاع ناتو خیلی بیشتر از این آماده باشه. البته هواپیمایی هم که اسکرامبل کردن از چندین کشور ناتو بودن و یک همکاری بین کشورهای ناتو هم در عمل نشون داده شد در مقابله با این درون.
لهستان خودش موقعیت ویژه‌ای داره. از حرفای دونالد تاسک مشخصه که ورشو واقعا نگران هست و یکی از کشورهای هم اتحادیه اروپا هم ناتو هستش که مرز مشترک هم با روسیه داره. حالا درسته با سرزمین اصلی نه، ولی با بخش کالینینگراد روسیه هم مرز هست. چقدر این نگرانی هایی که الان از سمت ورشو داریم می‌بینیم به نظرتون مشروع هست که الان ماده 4 پیمان آتلانتیک شمالی ناتو رو فعال کرده؟ آیا میتونه شرایط به جایی برسه که در آینده شاید نه چندان دور ببینیم که ماده 5 هم فعال میشه؟ خب اصولا پیش نیاز فعال کردن ماده 5 فعال شدن ماده 4 هست. البته ماده 4 به خودی خود کاری نمیکنه، فقط باعث میشه که کشورهای ناتو بیشتر در این زمینه بشینن بحث بکنن، ولی اگر قرار باشه که ماده 5 فعال بشه باید اول ماده 4 رو فعال کرد و نشون دهنده نگرانی لهستان هست. بله، لهستان خیلی از همیشه نگران بوده از خطر روسیه و همینطور بلاروس در مرزهای شرقی خودش، ولی خب میتونه باعث باشه که همکاری بیشتری در زمینه دفاع از آسمان لهستان بین کشورهای ناتو ایجاد بشه، در پروازهای گشتی تعدادشون بالاتر برن، احتمالاً رادارهای بیشتری در لهستان مستقر بشه. ولی اینجا همونطور که پرزیدنت زلنسکی گفت، اینجا مسئله مهم باید همکاری نزدیکتری بین پدافند هوایی اوکراین و ناتو شکل بگیره و اونطوری که از قبل خیلی کشورها درخواست می‌کردن باید به نوعی یک پدافند هوایی مشترک شکل بگیره و این چتر پدافندی شامل دست کم قسمت‌های مرکزی و غربی اوکراین هم بشه تا این دفاع در مقابل درون‌ها اتفاقا بر فراز اوکراین انجام بگیره و این سیستم‌های پدافندی میتونن در مرز لهستان باشن، ولی چتر دفاعی خودشون رو به قسمت‌های از اوکراین هم ادامه بدن و اضافه بکنن تا دست کم حداقل قسمتی از تلفات غیر نظامی در اوکراین به این شکل جلوش گرفته بشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. شورای امنیت سازمان ملل جلسه اضطراریش رو درباره حملات اسرائیل به حماس در قطر به درخواست دوحه به فردا پنجشنبه موکول کرده. کره جنوبی رئیس دوره‌ای شورای امنیت گفته این تعویق به منظور حضور نخست وزیر قطر در جلسه انجام شده. این جلسه قراره در واکنش به حملات هوایی اسرائیل به مواضع حماس در دوحه برگزار بشه. خبرنگارمون مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک با ماست. مریم، بیشتر به ما بگو در مورد جنب و جوش‌هایی که اونجا به خصوص در شورای امنیت در آستانه نشست داره صورت میگیره. جلسه اضطراری شورای امنیت قرار بود حوالی همین ساعت، یعنی ساعت 3 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا اینجا در نیویورک برگزار بشه که حالا می‌بینیم موکول شد به فردا پنجشنبه که خود قطری‌ها هم این درخواست رو دادند که به گفته شورای امنیت خود نخست وزیر قطر محمد بن رحمان آل ثانی میخواد که شخصا در این جلسه شرکت بکنه. خیلی‌ها میگفتن که خب شاید این نشست آنلاین باشه، ولی اگه قرار بود آنلاین باشه مطمئنا اینقدر عقب نمیافتاد و مطمئنا امروز برگزار میشد، ولی مطمئنا فردا خود نخست وزیر قطر اینجا به نیویورک خواهد اومد که خودش همین اهمیت جلسه رو نشون میده. به هر حال این جلسه در حالی تشکیل میشه که در 2 روز گذشته ما شاهد موجی از واکنش‌های جهانی به حمله اسرائیل در خاک قطر بودیم. در سازمان ملل مطمئنا نگاه‌ها به این حمله خیلی منفی بوده و انتقادها از اسرائیل افزایش پیدا میکنه. هر لحظه انتظار میره که در این جلسه هم اکثر اعضای شورای امنیت این اقدام رو محکوم بکنن. فکر نمی کنم که ایالات متحده این کار رو انجام بده و مطمئنا ما محکومیت های زیادی رو از سوی اعضای شورای امنیت یعنی 14 عضو دیگه شاهد باشیم. مطمئنا خود نخست وزیر قطر در این نشست با شدیدترین لحن در مقابل اسرائیل موضع خواهد گرفت. فرداد بر اساس منشور سازمان ملل استفاده از زور در خاک یک کشور دیگه تنها در 2 حالت مشروعیت داره. اول در صورت دفاع مشروع در برابر حمله مستقیم و فوری و دوم با مجوز شورای امنیت سازمان ملل که این هر دو در مورد حمله اسرائیل به خاک قطر به رهبران حماس صدق نمیکنه. به همین دلیل وقتی اسرائیل میگه که در خاک قطر حق داشته رهبران حماس رو هدف قرار
بده، چون اونجا داشتن از اونجا رهبران حماس جنگ در غزه رو رهبری میکردن. اینجا در سازمان ملل میگن که این استدلال اسرائیل از نظر حقوق بین الملل با ابهام جدی روبرو هستش، چون حمله در سرزمین کشوری ثالث که خودش درگیر جنگ مستقیم با اسرائیل نیست صورت گرفته و این نقض حاکمیت اون کشور محسوب میشه و تنها در صورت وجود تهدید فوری و اجتناب ناپذیر یا با مجوز شورای امنیت میتونسته این حمله رو اسرائیل انجام بده. به هر حال قرار هست که این موضوع رو ما از اعضای شورای امنیت و خود اسرائیل فردا مطمئنا در این جلسه بشنویم و موضوع قوانین بین المللی مطمئنا در مرکز توجه خواهد بود در این جلسه و مطمئنا نماینده اسرائیل و کشورهای همسایه قطر هم در این جلسه شرکت خواهند کرد و قرار هست که بعد از اون نخست وزیر قطر با خود آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل هم دیدار بکنه. به هر حال این جلسه فردا با این فضای انتقادی که وجود داره پیش بینی میشه که به یکی از پرتنش‌ترین جلسات این شورا در ماه‌های اخیر مخصوصا در مورد خاورمیانه باشه. ممنونم از تو. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. خب دومین روز همایش سالانه ایران در هتل ویلارد اینترکانتیننتال واشنگتن دی سی در حال برگزاریه، جایی که شاهزاده رضا پهلوی دیروز در سخنرانی جمهوری اسلامی رو ضعیف، دچار شکاف داخلی و منزوی در سطح بین‌المللی توصیف کرد. این همایش با حضور فعالان و چهره‌های اپوزیسیون ایرانی به بررسی راهکارهای تغییر سیاسی در ایران میپردازه. خود شاهزاده رضا پهلوی هم دیروز تاکید کرد که بقای جمهوری اسلامی تنها به نبود قیام مردمی وابسته است و خواهان همبستگی نیروهای اپوزیسیون بر اساس نقشه راه تدوین شده در نشست مونیخ شد. او امروز هم تا دقایق دیگه سخنرانی میکنه. اجازه بدید مستقیم بریم به محل همین کنفرانس. همکارم آرش علایی از همونجا با ماست. آرش، با توجه به اینکه امروز دومین روز همایش به زبان فارسی برگزار میشه، تمرکزش بر روی پروژه ایران پراسپریتیه، چه ارتباطی میان مباحث فنی و تخصصی در پنل‌های سیاسی و امنیتی روز نخست وجود داشت؟ ببین، روز نخست بیشتر داستان متمرکز بود بر اون زمانی که جمهوری اسلامی سقوط می‌کند و دوره گذار. حالا دوره گذاری که چند ماه قبلش هست تا به اون جایی که برسن به اینکه براندازی بشه برای جمهوری اسلامی و یک رژیم جدید بخواهد بیاد در اون دوران گذار که بخواهد از طریق یک سری انتخابات آزاد در واقع اون تفکر مردم، اون چیزی که مردم ایران میخواهند رو در ایران اجرا کنه. بنابراین روز اول بیشتر صحبت براندازی بود و اینکه چگونه میشود در اون دوره کوتاهی که مال گذار هست یک وضعیت کشور از یه حالت اورژانسی آورد به یک وضعیت عادی. چگونه میشود جلوی فروپاشی مملکت رو گرفت در همون لحظه. چه نهادهایی باید حتما از بین بروند مثل سپاه پاسداران، مثل بسیج، چه نهادهایی باقی میمانند مثل ارتش و چگونه این ساختار ارتش دوباره سازی میشود. امروز ایران پراسپریتی پراجکت هست، یعنی دیروز هر صحبتی شد در مورد براندازی، امروز گروه‌های مختلفی که یک برنامه مدونی داشتند در طول این چند مدت سازمان نفتی این برنامه‌ها رو راجبش فکر کرده است، به اشتراک گذاشته است با گروه‌های دیگر و اینها فقط محدود نمی‌شود به سلطنت طلب‌ها، حالا یا واژه‌های دیگری که بعضی از دوستان اینجا بعضی وقتا اما خورده می‌گیرند، اونهایی که طرفدار پادشاهی هستند یا اونهایی که حتی طرفدار مشروطه سلطنتی هستند یا حتی جمهوری خواهانی که ممکنه لزوماً خواهان بازگشت تاج و تخت هم نباشند، اما غیر از شاهزاده رضا پهلوی الان گزینه‌ای رو واقعا نمی‌بینن در دنیا که بخوان پشت سرش جمع بشوند. این طرح‌ها با این افرادی که بیشترشون متخصص هست برای مدت زیادی به اشتراک گذاشته شده است. بعد گذاشته شده آنلاین، خیلی آمدن نظر دادن، میگوین نزدیک 6000 نفر در تدوین این طرح‌ها شرکت داشتن. امروز روز صحبت کردن راجع به این طرح‌ها بود، راجع به این که مثلا در روز فردای براندازی نظام جمهوری اسلامی مثلا وزارت بهداشت چگونه کار خواهد کرد، با چه سازمان‌های بین‌المللی همکاری خواهد کرد، دارو و دوای مملکت رو از کجا خواهد خرید، وضعیت بیمه درمانی
اون قشر بسیار بزرگی از مردم ایران که الان بیمه درمانی ندارن، اونها چه خواهد شد؟ یا بخش‌هایی که مثلا در مورد کشاورزی است، بخش‌هایی که مثلا در مورد بانکداری بود، به خصوص مسئله انضباطات مالی و اینکه جمهوری اسلامی به خاطری که کاملا از دنیای مالی و تراکنش‌های مالی به دور است، از سیستم سویفت دور است، از سیستم‌های بانکی بین‌المللی دور است، چگونه این گروه می‌خواهند در اون دوران گذار این تغییرات رو انجام بدهند و ایران پس از سقوط و براندازی نظام جمهوری اسلامی رو هدایت کنند تا برسد به یک دورانی که در نهایت با رأی مردم از طریق حالا یا رفراندوم یا انتخابات مختلف نمایندگانی از طریق به صورت مستقیم از طریق مردم وارد بشن و اونها بعد تعیین کنن که در مرحله بعد چه اتفاقی میافتد. دیروز به خصوص در سخنرانی خود شاهزاده رضا پهلوی به کرات به این موضوع نشست مونیخ اشاره شد. سخنرانان دیگر هم اشاره کردن. امروز هم دوباره تا اینجا میشنوم که بارها دارن به این کنفرانس مونیخ، نشست مونیخ اشاره میکنن و نقشه راهی که در اون برای اپوزیسیون تدوین شده. یکم بیشتر به ما بگو که جزئیات این چه که به عنوان نقشه راه ازش یاد میکنن و هماهنگی بین گروه‌های اپوزیسیون دقیقاً چه هست؟ ببین اون کنفرانس و نشست مونیخ در واقع یک حرکت اولیه بود. این فقط در مونیخ توافقی حاصل شد بر روی ساده ترین و اصولی ترین پایه ها بین گروه هایی که همونجور که گفتم برخی هاشون سلطنت طلبن، برخی هاشون خودشون میگوین نیستن ولی باشون صحبت میکنی. حالا با اون کلمه پادشاهی مشروطه ممکنه برای اونایی که تخصصی تر نگاه نمیکنن همه اینا رو فکر کنن تحت یک لوا هستن. همه اینها در مونیخ نشستن، توافق کردن که نکته اصلی و شرط لازم براندازی نظام جمهوری اسلامی است. یعنی این رو همه روش توافق کردن، نه اون چیزی که امثال حسن روحانی در داخل میگویند یا خیلی دیگر از اصلاح طلبان میگویند نسخه بتای جمهوری اسلامی، نه نسخه ضعیف شده جمهوری اسلامی، نه نسخه 2 پوینت های جمهوری اسلامی، نه کامل به جمهوری اسلامی، براندازی جمهوری اسلامی. نشست مونیخ روی این توافق کرد و حالا بعد از اون این کنفرانس هایی که از قبیل دست کنفرانسی که دیروز و امروز برگزار شده است در واشنگتن دی سی داره سعی میکنه این گروه هایی که بعضن با هم دیگر اختلاف دارن. ببین شما وقتی میرید سر اون میز، ما این رو بارها هم قبلا شنیدیم، اینکه ایرانی ها رو سخت میشود گروه های سیاسی که حتی ممکن است خیلی با هم زاویه هم نداشته باشن، خیلی سخت است اینا رو آورد زیر سقف، به شدت با هم دیگه پالسای منفی میدن، چیزی که همه ما ایرانی ها میدونیم. ولی همین که الان سازمان نفتی توانسته است تعداد زیادی از این گروه ها رو بیاورد سر یک میز، بیاورد زیر یک سقف، اینها رو بنشیند باشون صحبت کند، راضیشون بکند که سر یک اصولی توافق بکنن و زیرش رو امضا بکنن، این الان چیزی است که در 2 سال گذشته ما ندیدیم. آغازش از مونیخ بود. مونیخ در مورد اینکه نظام جمهوری اسلامی باید براندازی بشه و توافق کردن و الان یک نشست‌های از این دست برای این است که نقشه راه به دست بیاورن. نقشه راه از روز 1 سقوط جمهوری اسلامی تا روز 60، از روز 60 تا روز 120، از روز 120 تا پایان 1 سال و اینها راه‌های کوتاهی هست، میانبرهایی هست که این گروه‌ها تدوین می‌کنن. اکثرشون ایرانیانی بودن که من امروز دیدم پنلیستایی که نسل دوم، نسل سوم بودن و شاید فارسی که صحبت کردن برای بعضی‌هاشون هم خیلی ساده نبود، اما واقعا تلاششون رو کردن و این طرح‌ها هم طرح‌هایی نیست که پشت پرده باشد، کسی ندونه چه اتفاقی میفته. آنلاین هست، تمام این طرح‌ها رو گذاشتن آنلاین. خود سازمان نفتی مدت‌ها اینها رو به بحث گذاشته است و الان از طریق یک روند نیمه دموکراتیک فعلا این طرح نقشه راه رو رسونده به این جایی که ما در این نشست داریم مشاهده می‌کنیم. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از محل این نشست. این صحبت‌های آرش هم تصاویر زنده رو از همین لحظه در واشنگتن دی سی که نشست در جریانه داشتید میدیدید. احتمالاً اونهایی که آشنا هستن دیدید سعید قاسمی نژاد از چهره‌های نزدیک به شاهزاده رضا پهلوی و از اعضای ارشد بنیاد دفاع از دموکراسی ها که بیشتر هم تمرکزش روی موضوعات اقتصادی و تحریم ها هست داشت صحبت میکرد. اجازه بدید برای لحظاتی بریم و بخشی از حرفای او رو بشنویم. پایانی و نهایی هم این که من فکر میکنم اون چه که برای ما مهم هست در این پروژه شکوفایی و دفترچه گذار اینه که ما باید هم بتونیم مردم بگیم، هم به بازیگران جهانی و منطقه‌ای بگیم که ما هم یک رهبر داریم
ما هم و اون رهبر هم برنامه داره و هم تیم داره. این پیام مهمترین بخش این کار هست به نظر من. برای اینکه اگر ما این رو نتونیم به مردم خودمون، به جامعه جهانی، به بازیگران منطقه‌ای این رو اگر نتونیم قانع بکنیم اونها رو، کار ما بسیار دشوار خواهد شد. من فکر می‌کنم شاهزاده رضا پهلوی با فعالیت‌های دیپلماتیکی که کردن، با فعالیت‌های در حوزه سیاست داخلی، جمع کردن اپوزیشن، فعالیت‌هایی که جمع کردن این همه متخصصین در این مسیر دارن گام برمی‌دارن و من خودم به عنوان یک فرد تمام اعتمادم به ایشون هستش. من فکر می‌کنم اگر ما به ایشون اعتماد داریم در این مسیر باید پشت سر ایشون بایستیم. برای اینکه صبح هم گفتم ما الان در شرایطی هستیم که شاهزاده رضا پهلوی این نیست که فقط بهترین فردی هستند که میتونن ایران رو از این وضعیت عبور بدن، ایشون تنها فرد هستند. و این البته ایشون بارها گفتند که این نشون دهنده ضعف جامعه ما هستش که ما انقدر متکی به شخص ایشون هستیم، ولی این الان وضعیت ما هستش و درک این وضعیت یعنی درک این وضعیت اضطراری برای همه ما مهم هست. برای اینکه اگر که ما پشت سر ایشون بایستیم ما میتونیم از این مرحله گذر بکنیم. اگر بخوایم دعوا بکنیم با هم دائم و به قول معروف دنبال زیر بغل مار بگردیم، این فرصت از بین خواهد رفت و مشخص نیست واقعا که چه زمان دیگه‌ای این شرایط بین المللی، شرایط داخلی و شرایطی که ما یک همچین خب بخشی از صحبت‌های سعید قاسمی نژاد از بنیاد دفاع از دموکراسی ها رو میشنیدید. نکات مهم این کنفرانس رو طبیعتاً در شبکه‌های اجتماعی و وبسایت ایران اینترنشنال میتونید دنبال بکنید. اما قبل از پایان برنامه میخوام سری هم به فرانسه بزنیم. احتمالاً در جریان اعتراضات هستید. در حالی بار دیگه این کشور صحنه اعتراضات گسترده شده که رئیس جمهوری فرانسه امانوئل مکرون در ضعیف‌ترین موقعیت سیاسیش قرار گرفته. همزمان با آغاز به کار سباستیان لکورنو به عنوان نخست وزیر جدید، هزاران معترض با شعار همه چیز رو مسدود کنیم به خیابون‌ها اومدن. پلیس ضد شورش با استقرار ده‌ها هزار نیرو و استفاده از گاز اشک‌آور تلاش کرده جلوی خشونت‌ها رو بگیره، اما بازداشت صدها نفر و آتش‌سوزی در چند شهر نخستین روز کاری دولت تازه رو به بحرانی جدی تبدیل کرده، اونطور که مهسا مرتضوی گزارش میده. پاریس از صبح چهارشنبه صحنه درگیری‌های خیابانی و اعتراضات گسترده بود. همزمان با معرفی رسمی سباستیان لکورنو به عنوان نخست وزیر جدید فرانسه، هزاران نفر از معترضان با شعار همه چیز را مسدود می‌کنیم خیابان‌ها را بستند، آتش روشن کردند و با پلیس ضد شورش درگیر شدند. اعتراضات از تابستان و در شبکه‌های اجتماعی آغاز شد و روز چهارشنبه به اوج رسید. هدف اصلی معترضان مخالفت با امانوئل مکرون، برنامه دولت برای کاهش 44 میلیارد یورویی هزینه‌های عمومی و نگرانی از خصوصی سازی خدمات دولتی است. این حرکت یادآور جنبش جلیقه زردها در سالهای 2018 و 2019 است که با اعتراض به بی‌عدالتی اقتصادی شکل گرفت. این بار هم معترضانی مثل جوزف موکوکو میگویند شرایط اقتصادی هر روز سخت‌تر می شود. من همکارانی رو میشناسم که شبها در ماشینشون میخوابن چون خونه ای ندارن، سقفی بالای سرشون نیست، با اینکه قرارداد دائم دارن. این موضوع غیر قابل قبوله. 80,000 نفر نیروی پلیس در سراسر فرانسه هنوز برای متفرق کردن معترضان تلاش میکنند. بر اساس اعلام وزارت کشور فرانسه تنها در ساعات ابتدایی اعتراضات 250 نفر بازداشت شدند، اما معترضان میگویند تا نتیجه نگیرند در خیابان‌ها میمانند. من شخصا تا آخرش حضور خواهم داشت برای اینکه بجنگم و این پیام رو واضح منتقل کنم که ما دیگر طاقت نداریم و مکرون باید بره. او عامل اصلی همه این مشکلاته. جنبش همه چیز را مسدود کنیم ساختار رهبری مشخصی ندارد. اعتراضی خودجوش که در شبکه‌های اجتماعی شکل گرفته.
هرچند فراخوان‌های اینترنتی بر پرهیز از خشونت تاکید داشته، وزیر کشور فرانسه میگوید گروه‌های رادیکال چپگرا این حرکت را به خشونت کشاندند. صحنه‌های امروز فرانسه بار دیگر یادآور بی‌ثباتی سیاسی طولانی مدت این کشور است. بی‌ثباتی که در دوران مکرون بارها با اعتراضات سراسری، شورش‌های خیابانی و بحران‌های پی در پی سیاسی همراه بوده. مهسا. ممنونم از همراهیتون با این بخش از برنامه 24. تا برنامه